درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کاور کوسن فوق‌العاده جذاب، زیبا و البته در سطح حرفه‌ای این کار بافته شده. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون بیاد. کاور کوسن من اسمش رو گذاشتم مزرعه ذرت. کار بسیار جذابی هست که در اون به چند روش مختلف کار شده. هم بافت برجسته رو داریم، بافت ساده رو داریم، از تکنیک تاپستری در اون کار استفاده شده. فوق‌العاده زیبا و البته کار تقریبا پرکاری هم هست، ولی خیلی روون و راحت میتونی اون رو ببافی. از کنار هم قرار دادن این کاور بسیار زیبا یا موتیف بسیار زیبا میتونه یک پتوی فوق‌العاده جذاب و در سطح حرفه‌ای رو داشته باشی. اندازه این کار 40 سانتی متر شده، اندازه یک کوسن هست برای من این کار رو با کانوه آکریل بافت و نوموتا با هم بافت زدم و قلاب شماره 3 میل استفاده کردم. خب دیگه این که رنگ بندی هم که کاملا سلیقه‌ای هست. من در این کار رنگ زرد، کرم، سفید، سبز آبی و قرمز در اون استفاده کردم. این ذرتی ها هم که با همون رنگ شماره 1 بافته شده. میتونید رنگ بندی های مختلف داشته باشید و یک کار فوق العاده جذاب و زیبا رو هم بهتون بده در واقع. و دیگه اینکه یه نکته ای رو هم بهتون بگم، من توی صفحه اصلی کانال قسمت پلیلیست یا همون فهرست پخش من یه قسمتی رو گذاشتم به عنوان کوسن، کاور کوسن، که شما میتونید قسمت رو انتخاب کنید و هر مدل کوسنی که توی کانال آموزش داده شده که کم هم نیستن و همه در سطح حرفه‌ای و ماندالا بافی در واقع هستش، میتونید مراجعه کنید اونجا و هر کدوم رو که دوست داشتید بافت بزنید، یا دستگیره یا پتو، هر کدوم که دوست داشته باشید میتونید خیلی راحت توی قسمت پلیلیست اون رو پیدا کنید. حالا هم که نزدیک عید و فصل بهاره، با کوسن یک زیبایی خاصی به خونه هامون بدیم. و دیگه اینکه ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال کنید. ویدیوهای من فقط در کانال یوتیوب بارگذاری میشه و در هیچ پلتفرم دیگه ای من فیلم ویدیوهام رو اونجا نمیذارم. ممنون از همراهی همه شما عزیزان و درک بسیار بالاتون. بریم با هم دیگه پارت اول این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون لایک یادتون نره و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باش تا خیلی راحت بتونی ادامه ویدیوها رو با من همراه باشی. برای شروع بافت یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و یک زنجیره اون رو محکم میکنم. میام درون حلقه شروع به بافت پای کوتاه میکنم. اولین پای کوتاه رو که بافتم بهش یک مارکر میدم و ادامه میدم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8. به این صورت 8 تا پایه کوتاه بافتم. نخ حلقه رو میکشم، میام بست میزنم روی همین پایه‌ای که بهش مارکر دادم. فعلا مارکر بمونه. برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره میزنم و میام حالا ابتدا به زنجیره سوم هم یک در واقع مارکر میدم. ابتدای رج هست، گیج نشیم. حالا مارکر رو در میارم، مارکر اولی رو که زده بودم و روی پایه بعدی، یعنی همین پایه‌ای که مارکر بود و من در آوردم، لوپ پشتی پایه رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم. پایه بعد لوپ پشتی، یک پایه بلند. این الگوی بافت اینجا در برگشت در واقع کامل میشه. خب پایه بعد حالا لوپ پشتی، 2 پایه بلند، یک جا میبافم. 3 زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. این یک گوشه بافتم هست. ادامه میدم. پایه بعدی، یک پایه بلند تک، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا می بافم.
3 زنجیره میزنم و همونجا تکرار میکنم 2 پایه بلند رو. ادامه میدم پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 2 پایه بلند، 1 جا میبافم و 3 زنجیره میزنم همونجا، در واقع 2 پایه بلنده دیگه. خب به این صورت ببینید 1 2 3 تا گوشه رو بافتم. پایه بعد 1 پایه بلند تک میبافم. حالا میام روی پایه‌ای که الان در واقع لوپ پشتیش رو گرفتیم و بافت زدیم. الان 2 تا در واقع 2 تا پایه بلندی رو که 1 جا می بافتیم رو بافت زدیم. روی پایه اول 3 زنجیره نه، اولین پایه که مارکر زدیم پایه بلند بافتیم، همون لوپ پشتی که هست همونجا 2 پایه بلند می بافم. میشه گوشه 4 بافت من به این صورت در میاد. خب حالا اینجا دیگه 3 تا زنجیره نمیزنم، میام 1 زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم که این مارکر بمونه که بهش مارکر داده بودم 1 پایه کوتاه میبافم، چون که میخوام بافت رو اینجا انجام بدم، این وسط کار من در بیاد. 1 2 3 این هم گوشه 4 من هست که کاملش کردم. شروع رج بعدی رج تزیینی باف هست. ما رج‌های تزیینی رو جزو شمارش رج‌ها به حساب نمیاریم. یک رج تزیینی بافت رو میایم با رنگ بعدی، این نخ رو هم کشیدم و همینجا آزاد گذاشتم. خب میایم همین پایه‌ای ببینید که الان من بهش بست زدم، میام ابتدای بافت همین لوپ جلویی باقی موندهش رو در واقع به این صورت میگیرم و نخ رنگ جدیدم رو میام به این صورت وصلش میکنم، 2 تا زنجیره میزنم همینجا، 2 پایه بلند میبافم و در ادامه لوپ جلویی پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی لوپ بعدیش، میتونیم نخ اضافه هم البته بیاریم و تمیزکاری کنیم. 1 پایه بست ابتدا میزنم، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند میبافم و این رو تکرار میکنم. لوپ جلویی پایه بعد رها میشه، پایه بعدیش میایم 1 پایه بست میزنیم، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند رو تکرار میکنه. باید 4 بار تکرار بشه این الگو. به همین صورت باز هم 1 پایه رها، پایه بعدیش لوپ جلویی رو میگیرم، 1 پایه بست، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند میبافیم و در آخر میایم بست میزنیم روی اولین فضا، در اولین فضا 1 پایه بست میزنیم و 1 زنجیره نخ رو کاتش میکنیم. خب این میشه به این صورت شکل بافتمون که حالا این نخ اضافه رو هم من میبرم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام میدم. برای شروع رج سوم یه نخ قرمزمون رو که آزاد گذاشته بودیم درون حلقه میکنیم و بافت رو شروع میکنیم با همین رنگ. 1 2 3 زنجیره میزنم و میتونید به زنجیره سوم هم 1 مارکر بدید اگر فکر میکنید که ابتدای رج رو گم میکنید. میتونید اوایل بافت این کار رو انجام بدید، مارکر میدیم که ابتدای رج رو حالا گم نکنیم. خب حالا رنگ بعدی رو اضافه میکنم، میام 1 در واقع نخ میگیرم، نخ ها محکم کشیده و ادامه میدم. میام ببینید دوستان همین فضا که الان 1 زنجیره زدیم، 1 پای کوتاه بافتیم، گوشه 4 بود دیگه. خب توی همین فضا
میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 نخ قرمز هم همراهمون باشه به این صورت. 2 3 و 4 تا پایه بلند بافتم. قلاب رو در میارم، بست روی اولین پایه بلند و به این ترتیب یک پایه ذرتی میبافم. و حالا در ادامه بافتم این قسمت کار توی برگشت کامل میشه. میام تغییر رنگ میدم و یک نخ میگیرم به این صورت و حالا با رنگ قرمز میام بافت رو ادامه میدم. این مارکر رو دیگه در میارم، به این احتیاجی ندارم. از روی همین پایه که مارکر زدیم شروع به بافت میکنیم و 5 تا پایه بلند میبافیم. نخ کرم رنگ رو میکشیم و همراهمون هست. 1 2 و 3 4 و 5 تا پایه بلند بافتم. پایه بلند پنجم رو نیمه می بافم و میام با رنگ کرم 2 تا یکیش رو در واقع انجام میدم و میام در فضای زنجیره‌ای گوشه 4 تا پایه بلند می بافم. 3 و 4 قلاب رو در میارم، بست روی اولین پایه بلند و اون رو تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. حالا میخوام زنجیره بزنم، باز باید تغییر رنگ انجام بدم. یک نخ میگیرم با قرمز، درون همین فضای بافت گوشه است که تکرار میشه. یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره همینجا، یک پایه بلند دیگه میبافم ولی 2 تا یکی آخرش رو با رنگ کرم انجام میدم به این صورت و میام درون همین فضا با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم به این صورت. نخ رو در میارم، بست روی اولین پایه بلندم میزنم. یک زنجیره که میخوام بزنم تغییر رنگ میدم به قرمز، نخ رو میکشم و این الگو رو تکرار میکنم. از روی اولین پایه بلند 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 نخ بعدی همراه همه، 3 4 و 5. پایه پنجم 2 تا یکی آخر رو تعویض رنگ میکنم و میام درون فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم به این صورت. زنجیرش رو میام با رنگ قرمز میزنم و درون همون فضای گوشه یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم همونجا، یک پایه بلند نیمه و تعویض رنگ. نخ‌ها رو میکشم توی همون فضا 5 تا پایه بلند میبافم، 4 تا پایه بلند میبافم، تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی، باز هم تعویض رنگ و الگو رو تکرارش میکنم. یعنی میام روی نخ رو میکشم 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و به فضای گوشه هم که رسیدم درست مثل این قسمت ها گوشه رو کامل میکنم تا بیام به آخر بافت برسم. به این صورت من الگو رو کامل کردم. حالا به 5 تا پایه آخر رو که در واقع بافتم رنگ رو تغییر میدم. یک پایه اون فضای زنجیره گوشه ابتدا 4 تا پایه بلند میبافم به این صورت، اون رو با یک
پایه بست تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی طبق الگو. زنجیرش رو میام با کلا تغییر رنگ در واقع میدم. یک زنجیره میگیرم، یک نخ حالا با قرمز میزنم توی همون فضای زنجیره یه گوشه یک پایه بلند میبافم. اینجا دیگه 3 تا زنجیره نمیزنم، یک پایه کوتاه و روی زنجیره سوم که بهش مارکر داده بودیم میام یک پایه در واقع کوتاه میبافم و میام روی زنجیره سوم با یک پایه کوتاه بافت این رج رو در واقع به پایان میرسونم. این میشه پایان بافت. برای شروع رج 4 با همین رنگ میخوام زنجیره بزنم. نخ زرد رو هم میخوام یه خورده بالاتر بیارم به این صورت، ولی با قرمز فقط میگیرم. 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا یک نخ هم با کرم میگیرم و میام درون همین فضای گوشه بافت گوشه رو یه قسمتش رو اجرا میکنم با 4 تا پایه بلند. 2 3 و 4. میتونید به این زنجیره سوم که با قرمز بافتیم هم یک مارکر بدید که ابتدای رج رو گم نکنید و بس روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی. خب به این صورت باز هم تعویض رنگ انجام میدم. به این شکل میام پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. گندمی ذرتی رو میگیرم، یک پایه بلند هم اینجا میبافم و پایه بعد هم یک پایه بلند شد 3 تا و پایه بعد من 4 تا پایه بلند تک کامل بافتم. حالا این نخ رو اینجا آزاد میذارم. خب اینجا رو خوب دقت کنید. با نخ رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. ببینید میام روی پایه بعد به صورت برجسته از رو این قسمت رو به این صورت قلاب رو وارد میکنم و یک نخ میگیرم. حالا اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. میام به زنجیره اول یک مارکر میدم، به زنجیره 5 هم یک مارکر میدم. حتما این کار رو انجام بدید و با همین رنگ بافت رو ادامه میدم. زنجیره آخر که بهش مارکر زدم هیچی، از روی زنجیره بعد میام 3 پایه بست میزنم. یک بستا خیلی سفت و کشیده نباشه، یعنی خود شلتر ببافید. 2 و 3. من 3 تا پایه بست که اینجا زدم میام روی زنجیره آخر هم میشه زنجیره اول از ابتدای بافتم یک پایه بست هم که بهش مارکر دادم اینجا میزنم. خب حالا یعنی 4 تا پایه بست زدم. کار رو یه خورده به این صورت میچرخونم و میام. ببینید دوستان ابتدای بافتم این پایه‌ای که اومدم به صورت برجسته از روش بافت انجام دادم، این پایه رو هم میگیرم به صورت همون برجسته از رو. بذارید از این سمت بگیرم که نخ بیفته این بر. خب یک پایه بست هم اینجا میزنم. دوستان این کار سختی نیست. من الان چون پشت میز نشستم و الان زیاد چیز ندارم به خاطر اینه. یک پایه بست هم اینجا زدم و در ادامه یک زنجیره میزنم. این مارکر اول رو در میارم روی همین پایه، یعنی همین زنجیره که الان بهش یک مارکر دادم، یک پایه کوتاه میبافم. میام روی زنجیره بعدی در واقع پایه بعد یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه متوسط به این صورت.
و میرسم به بالای بافتم که زنجیری که بهش مارکر داده بودم. حالا میام اینجا توی این فضا 3 پایه کوتاه اینجا میبافم. 1 2 و 3. به این صورت مارکر رو در میارم و ادامه میدم. سمت بعدی از پایه بعد شروع میکنم. 1 پایه متوسط، بعدی 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه متوسط و آخر 1 پایه کوتاه میبافم. نخ همین پایه کوتاه رو میگیرم، 1 نخش رو 1 پایه بست هم اینجا میزنم و 1 زنجیره میزنم. به این صورت من الان 1 گلبرگ رو کامل کردم. حالا به این صورت این گلبرگمون رو که کامل کردیم، نخ حلقه رو یه خورده گشادش میکنیم و قلاب رو وارد حلقه قرمز رنگ میکنیم. بافت رو از اینجا ادامه میدیم. ببینید این حلقه رو به این صورت میارم روی کار که میخوام روی این پایه بافت انجام بدم. این نخ در واقع زیرش قرار بگیره. با رنگ قرمز ادامه میدم. این نخ اینجاست، میام روی پایه آخر از این قسمت 1 نخ میگیرم، 1 پایه بلند اینجا میبافم. حالا میام نخ زرد کرم رنگ رو میکشم و در واقع به این صورت این اینجا محکم میشه. این نخ میفته پشت بافت. گلبرگمون روی بافت قرار میگیره و میام از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم و الگو تکرار میشه. روی هر پایه 1 پایه بلند، 1 2، روی ذرتی هم 1 پایه بلند میبافم، 3 و پایه آخر هم 1 پایه بلند میبافم و 4. کامل نمیبافم، نیمه و تغییر رنگ انجام میدم. میام گوشه بافت رو شکل میدم. ببینید این قسمت بافت به این صورت قرار میگیره. بافت گوشه میریم دیگه. روی گوشه ابتدا با 4 تا پایه بلند، 1 پایه ذرتی، 1 2 3 و 4. اون رو تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. با رنگ قرمز میام 1 زنجیره میزنم یا 1 نخ میگیرم. در واقع در همون فضای گوشه 1 پایه بلند، 3 زنجیره و همونجا 1 پایه بلند ولی نیمه. تغییر رنگ میدم، 1 پایه ذرتی میبافم با 4 تا پایه بلند. دوستان الگو از ابتدای رنج داره تکرار میشه. تبدیلش میکنیم به پایه ذرتی و نخ رو عوض میکنیم. 1 نخ با قرمز شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 پایه بعد 3 و 4 تا پایه بلند کامل میبافم و ادامه میدم. این کامل آزاد هست. پایه بعدی به صورت برجسته از رو با رنگ کرم نخ میگیرم و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. روی زنجیره اول 1 مارکر، زنجیره پنجم 1 مارکر و ادامه میدم. حالا از روی زنجیره 4م پایه بست میزنم. 1 2 3. روی زنجیره‌ای که مارکر داشت هم 1 پایه بست زدم. یعنی حالا کار رو یه خورده میچرخونم، میام روی خود پایه‌ای که به صورت برجسته از رو ابتدا گرفتیم و زنجیره زدیم هم به صورت برجسته از رو باز 1 پایه بست میزنم و
اینجا حالا یک زنجیره میزنم، میام روی زنجیره ها پای اول که مارکر زدیم مارکر رو در میاریم، همون پایه میام یک پایه ابتدا کوتاه میبافم، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط و بالای بافتم مارکر رو در میارم، به همین فضای زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. از پایه بعد ابتدا یک پایه متوسط میبافم، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه کوتاه و این نخ رو میگیرم، یک پایه بست هم اینجا میزنم و گلبرگ بعدی رو به این صورت من شکل دادم و یک زنجیره میزنم، این حلقه رو آزاد میذارم، برمیگردم میام توی نخ قرمز رنگم با اون ادامه میدم. این نخ رو که آزاد گذاشتم یه مقدار گشاد میکنم، به سمت راست میارم و از روی پایه بعد میام یک پایه بلند میبافم، این نخ رو کامل اینجا میکشم تا این کار بسته میشه و در واقع محکم ایستایی محکم داشته باشه. خب به این صورت و ادامه میدم از روی پایه بعد پایه بلند میبافم، یک، به این شکل روی کار قرار میگیره، 2 و در ادامه توی بافت میره، روی ذرتی هم به همین صورت 3 و پایه آخر 4 که 2 تا یکی آخرش رو با رنگ بعدی انجام میدم و بافت گوشه رو تکرار میکنم. دیگه تکرار هست دیگه، من ویدیو نمیگیرم، درست مثل چیزی که اینجا بافتیم بافت گوشه رو ادامه میدیم و این گلبرگ ها من الان 2 تاش رو بافتم، 2 تای دیگر رو هم به همین صورت میام کامل میکنم. خب به این صورت من بافت رو کامل کردم، به فضای زنجیره گوشه که رسیدم تغییر رنگ دادم، یک ذرتی بافتم، باز بعد از ذرتی تغییر رنگ یک نخ گرفتم، توی همین فضا یک پایه بلند، به جای 3 زنجیره یک زنجیره میزنم و بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رنج، بست که نمیزنم، با یک پایه کوتاه در واقع کار رو اتصال میدم که بافتم این وسط قرار بگیره. برای شروع رنج پنجم میام ابتدا با همین رنگ 3 زنجیره میزنم، 1 2 و 3، یک نخ با رنگ در واقع کرم میگیرم و میام توی همین فضای زنجیره‌ای بافت گوشه رو ادامه میدم با 4 پایه بلند، یک پایه ذرتی میبافم، بست روی اولین پایه بلند به این صورت و تعویض نخ میکنم. میام از روی نخ رو میکشم، اولین پایه که میشه همین 3 تا زنجیره‌ای که زده بودیم شروع به بافت میکنم و پایه بلند میبافم، روی ذرتی هم گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند، این قسمت شروع به بافت میکنم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم تا برسم به قسمت گوشه بافت، یعنی از این قسمت که شروع به بافت پایه بلند کردم من 13 تا پایه بلند میبافم، اون رو ادامه میدم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و پایه آخر 13 که پایه آخر رو 2 تا یکیش رو میام با رنگ کرم انجام میدم. بافت گوشه میرم، در فضای زنجیره گوشه 4 پایه بلند میبافم و
بست میزنم روی اولین پایه بلند، اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. با رنگ قرمز ادامه میدم، یک زنجیره میزنم توی همین فضا، یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند نیمه که بافت رو با رنگ بعدی میام کاملش میکنم و در همین فضا با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. این بافت گوشه هست که مدام تکرار میشه توی هر رج به این صورت و یک نخ میگیرم با رنگ قرمز به این صورت و الگو رو تکرار میکنم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم که در نهایت در هر ضلع من 13 تا پایه بلند بافتم به غیر از گوشه. خب به این صورت به گوشه هم که رسیدیم، بافت گوشه رو به این شکل کاملش میکنیم. خب به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. توی گوشه آخر ذرتی آخر رو بافتم، نخ رو تعویض کردم، توی فضای زنجیره گوشه میام اینجا یک پایه بلند رو میبافم، به جای 3 زنجیره یک زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم شروع رجم میام یک پایه در واقع کوتاه میبافم و رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج ششم میام ابتدا 3 زنجیره میزنم، 1 2 و 3. با رنگ بعدی هم یک نخ میگیرم و همین فضای زنجیره گوشه 4 تا پایه بلند میبافم، 2 3 و 4. بست روی اولین پایه بلند و به این صورت یک پایه ذرتی. نخ رو تعویض میکنم و یه نکته رو بگم، این رجی هست که این پترن بافتمون، این مدل بافت در واقع تموم میشه و از رج بعد پترن دیگه ای رو قرار هست شروع کنیم. پس گوشه بافتمون به این شکل بافته میشه که یک پایه بلند قرمز، یک ذرتی کرم رنگ و باز هم توی همین فضا یک پایه بلند قرمز. پس من یک ذرتی بافتم، نخ رو تغییر رنگ دادم و میام اینجا یک پایه بلند قرمز میبافم. خب این شکل بافت هست و ادامه میدم. از روی اولین پایه شروع میکنم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. به غیر از فضای گوشه من باید 9 تا پایه بلند ببافم. ببینید 1 2 به غیر از گوشه، 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمین پایه بلند رو این قسمت که بافتم میام روی این برگی که داریم اینجا، ما 3 تا پایه کوتاه بافتیم دیگه، روی پایه کوتاه دوم نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم و پشت باف پایه‌ای رو رها نمی کنم. از روی پایه بعد یعنی اولین پایه میام و 8 تا پایه بلند اینجا می بافم، 1 2 3 4 تا به گوشه در واقع برسم، 5 6 روی ذرتی هم یک پایه بلند، 7 و 8. خب پایه هشتم رو کامل می بافم و میام در فضای زنجیره گوشه ابتدا یک پایه بلند نیمه می بافم، تغییر رنگ میدم به این صورت و در همین فضا 4 تا پایه بلند می بافم و اون رو تبدیلش می کنم به یک پایه ذرتی. زنجیرش رو با رنگ قرمز می زنم، باز هم میام توی همین فضا یک پایه بلند می بافم، تغییر رنگ دیگه نمیدم. این میشه گوشه بافت. ادامه میدم بافت رو از روی پایه بعد، یعنی اولین پایه
9 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو که بافتم روی کوتاه دوم بر یک نخ میگیرم، یک پایه بست. از روی پایه بعد شروع میکنم، پایه رها نمی کنم. 8 تا پایه بلند می بافم. 2 3 و 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو کامل می بافم. در فضا یک پایه بلند نیمه تغییر رنگ میدم و با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی رو توی فضای گوشه کامل میکنم. دیگه فکر کنم متوجه شده باشید. خوب دوبار تکرار کردم. 3 و 4 بست روی اولین پایه، تعویض رنگ میکنم به قرمز و ادامه میدم روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند و به این قسمت که رسیدم باید اتصال رو بدم. ببینید گوشه بافتمون هست، این هم پشت بافت هم روی بافت. به همین ترتیب بافت رو کامل میکنم. به قسمت گوشه که رسیدم روی پایه بلند آخر یک پایه بلند بافتم، روی زنجیره سومش میام یک پایه بست میزنم و هر دو تا نخ رو قطعش میکنم. خب به این صورت ببینید دوستان، من بافت رو به اتمام رسوندم، بست زدم به زنجیره سومش رو رج و نخ رو قطع کردم، هر دو تا نخ رو. برای رج بعدی ببینید ما میخوایم این دو تا رنگ رو لازم دارم. حالا شما البته هر رنگی که دوست دارید. من این دو تا رنگ رو، یه رنگ سفیدش رو که برای زمینه استفاده کردم، رنگ آبی نفتی رو برای طرحمون در واقع استفاده کردم. خب برای شروع کار ابتدا رج هفتم رو با هم بافت میزنیم. یک گره سر قلاب میذاریم و بافت رو شروع میکنیم از قسمت گوشه بافت، از روی پایه ذرتی. نخ رو میام اینجا وصلش میکنم ابتدا و یک زنجیره میزنم و یک پایه کوتاه میبافم. میام به این پایه کوتاهی که بافتم الان یک مارکر میدم و همونجا کنارش دو تا پایه کوتاه دیگه می بافم. 1 و 2. میام در فضای بعدی روی پایه نه، در فضا بعد از ذرتی دو تا پایه کوتاه یک جا می بافم و در ادامه از روی پایه بعدی لوپ پشتی پایه رو میگیرم و شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 ادامه میدم 4 5 6 لوپ پشتی 7 8. خب به این صورت 19 تا پایه کوتاه به غیر از اون دوتا. حالا میام توی فضای قبل از ذرتی دو تا پایه کوتاه هم اینجا می بافم و روی خود ذرتی بافت گوشه میرم که 3 پایه کوتاه یک جا می بافیم. 1 2 و 3 و این الگو رو ادامه میدم. فضای بعد از ذرتی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و پایه بعدی لوپ پشتی رو میگیرم، شروع به بافت میکنم. 19 تا پایه کوتاه بافت میزنم به این صورت. خب و این الگو رو باید دیگه تکرار کنم. این میشه گوشه بافتمون هستش. اون رو ادامه میدم تا به این قسمت 19 تا که بافتم توی این فضا 2 تا پایه کوتاه هم اینجا بافته میشه. روی ذرتی 3 پایه کوتاه، در فضای بعد از ذرتی 2 پایه کوتاه و از روی پایه بعد لوپ پشتی 19 تا پایه کوتاه میبافم.
خب به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. 19 تا رو که بافتم، قبل از ذرتی توی این فضا هم 2 تا پای کوتاه بافتم و مارکر رو در میارم، بست میزنم به اولین پای کوتاه، یعنی همین پایه‌ای که بهش مارکر داده بودم. خب میشه شکل بافته. برای شروع رج 8 یک زنجیره میزنم. ما بافتمون رو، اینو دقت داشته باشید، تا پایان این قسمت هایی که حالا گفته میشه در ادامه، روی یعنی گوشه بافتمون میشه روی پای کوتاه دوم از اون ستایی ها. روی پای کوتاه اول بست میزنیم یک زنجیره، ولی برای شروع بافت از روی پای کوتاه دوم لوپ پشتی وارد میشیم و یک پایه کوتاه میبافم. به این پایه کوتاه باز هم یک مارکر میدم. خیلی باید دقت کنید که گم نکنید گوشه رو. یک پایه کوتاه بافتم، 2 تا پایه کوتاه دیگه هم همینجا میبافم که روی هم شد 3 تا پایه کوتاه. خب و ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها از پایه بعد لوپ پشتی رو میگیرم، شروع به بافت میکنم. 25 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 به همین صورت. خب ادامه میدم تا به گوشه بافت برسم. 25 پایه کوتاه، 23 24 و 25. 25 میشه اولین روی اولین پای کوتاه گوشه. پای کوتاه بعدی میشه دومین پای کوتاه از اون 3 تای گوشه. خب پس اینجا میشه گوشه بافت من که 3 تا پای کوتاه اینجا میبافم، میشه گوشه بافتم و ادامه میدم. از روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم و 25 تا پایه کوتاه میبافم. 25 تا پایه کوتاه که بافتم، روی کوتاه دوم از گوشه 3 پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت 25 تای آخر رو هم کامل که بافتم، میام مارکر رو در میارم و بست میزنم روی همین پایه‌ای که مارکر داشت که میشه اولین پایه کوتاه از اون 3 تایی ها. به این صورت